یکی از کارهایی که ما میتونیم بکنیم برای اینکه در واقع از نور طبیعی استفاده کنیم، قرار دادن سوژه‌مون نسبت به منبع نور اصلی در حالت نیمرخه. یعنی نور اصلیمون ساید لایت میتابه از ساید میتابه به سوژه ما. مثل الان که نیمه صورت روشنه، نیمه دیگه‌اش تاریکه. الان تفاوت این دو تا دوربین هم ببین. این دوربین سونیه و این دوربین کنونه. دقیقاً اکسپوژرشون یکیه. یعنی الان دیافراگما 2.8، سرعت شاترمون 50 است و ایزومون 500. الان داره پس زمینه رو دوربین سونی بیشتر اکسپوز میکنه. شما یه تصویر کم کنتراستری دارین و در کنون یه تصویر پر کنتراستر. با اینکه من در واقع کنتراست تصویر رو توی دوربین کنون تو پایین‌ترین سطح خودش تعریف کردم برای این وضعیت. یه نکته الان در مورد کنتراست بگم اینه که ما اگر تصویر کم کنتراست داشته باشیم میتونیم بعداً توی پست پروداکشنمون تو پروسه در واقع کالر گریدینگ و تصحیح رنگ اون میتونیم این کنتراست رو بهش اضافه کنیم. اما اگر تصویر پر کنتراستی داشته باشیم و اختلاف بین روشنایی‌ها و تاریکی‌هامون خیلی زیاد باشه، معمولاً این امکان وجود نداره که ما به یه تصویر کم کنتراست برسیم. میتونیم این کار رو انجام بدیم. احتمالاً یه بخشی از بخشایی که در واقع تصویر تاریکه میتونه توی پست پروداکشن روشن‌تر بشه، اما معمولاً اینا با یک نویزی میان بالا. یعنی با یک نویزی در واقع روشن‌تر میشن. بنابراین بهتره که ما سر صحنه اصولاً تصویر کم کنتراستری ضبط کنیم و این ماجرای پر کنتراست تر شدن رو بسپریم به و در واقع تعریف اندازه کنتراست رو بسپریم به پروسه پست پروداکشن. بنابراین معمولا دوربین های بهتری هستند که تصویر کم کنتراستر و اصطلاحاً تصویر کم کنتراستری دارن و داینامیک رنج بیشتری دارن. داینامیک رنج به این معنیه که داینامیک رنج دوربین محدوده ای از نورپذیری سنسور دوربین و حالا اون سطح حساس دوربینه از تاریک‌ترین نقطه تا روشن‌ترین نقطه‌ای که شما میتونید با جزئیات تصویر رو کاملا درک کنید. یعنی توی تاریکی ها الان شما ببینید قسمت تاریک صورت سعید رو که اصلا هیچ بازتابشی هم از این طرف در واقع عملا نداره، میتونید کاملا جزئیات این بخش تاریک رو ببینید. ولی توی دوربین کنون شما اون بخش‌ها رو دارین تاریک‌تر و با جزئیات کمتری می‌بینید. از بغل بچه‌ها احتمالاً خیلی بد می‌بینید. این مانیتورها خیلی اونجوری با کیفیت نیستن. باید کاملا از رو به رو ببینیدش. من اینو حالا میچرخونم سمتتون که ببینید منظورم چی هست. الان مثلا اینجوری با این زاویه ببینید می‌بینید که اصلا خیلی تصویر داره پر کنتراست تر میشه. بعد این خیلی از مانیتورها رو بعد از کاملا از رو به رو ببینید که مطمئن بشید داره تصویر واقعی رو ببینید. دوربینایی که داینامیک رنج بیشتر و کنتراست کمتری دارن، دوربینای گرون قیمت‌تری هستن. مثل دوربینای الکسا و رد و اینا که داینامیک رنج 12 13 استاپ دیافراگم در واقع شما داینامیک رنج دارین. دوربینای کنون به دلیل اینکه خب حالا اصولا برای فیلم برداری ساخته نشدن، برای عکاسی ساخته شدن DSLR ها خیلی مناسب این ماجرا نیستن. شما الان تصویر خیلی پر کنتراستی دارین، هرچند که میتونید توی پروگرام در واقع سافتور خود دوربین یک پروفایلایی رو لود کنید که بتونه این تصویر کم کنتراست رو بده. اما دوربینای سونی در حقیقت یک گامایی رو به ما میدن، گاماهای در واقع اسلاگ که شبیه تصویر لاگیه که دوربینای الکسا در اختیارمون میذارن که خیلی کم کنتراست و در واقع انگار کمی بورن، که این تصویر خیلی تصویر مناسبه برای اینکه شما تو تصویر رنگ در واقع هر کاری که میخواین انجام بدین. حتی میشه قسمت‌های روشن این تصویر رو بگیرین، حتی تاریک‌تر کنین، قسمت‌های تاریکش رو روشن‌تر کنین بعداً. الان ما فقط یه منبع نور داریم و در حقیقت داریم روی یه منبع حرف میزنیم. معمولاً وقتی شما یک منبع نور دارین و در یک فضای مسقف و سربسته‌ای دارین کار میکنین، معمولاً این کنتراست خیلی زیاده. اما دوربین سونی الان واقعا داره خیلی خوب داره اکسپوز میکنه. حتی لباس مشکی رو، این بخشای تصویر رو ببینید چقدر هنوز جزئیات داره. وقتی از نزدیک ببینید تازه کاملا متوجه میشید. کاملا بافت کاپشن رو میتونید درکش بکنید و این خیلی تصویر مناسبیه برای کاری که ما میخوایم انجام بدیم. معمولا میگم شما کم کنتراست فیلم برداری میکنید، بعدا میتونید کنتراست رو بهش اضافه بکنید. تصویر کنون یه جوری از یه
در حقیقت تکسچر و یه بافتی داره که خیلی به نظر مصنوعی میاد، ولی این تصویری که داریم از دوربین سونی میبینیم خیلی تصویر نرمتر و درستتر و انگار سینمایی تریه. اون خیلی شبیه تصاویر دوربینای ویدیویی خونگی مثل هندیکما و ایناست، اما سونی به نظر تصویر حرفه‌ای تری میاد. همه چیز یکسانه واقعا و الان ما داریم در واقع تفاوت فقط توی تصویرها میبینیم. آره یه مانتی الان بین دوربین سونی و لنز کنون هستی که اینجاست. آره روی چیز تأثیری چندانی نمیذاره، البته روی این نور ما تأثیری نمیذاره. نه الان حالا جالبه، من این بخشا رو میذارم توی قاب که ببینید یه تفاوت جالبی ببینید. امیدوارم که مانیتور هم همینو به ما نشون بده. آره الان با اینکه همه چیز یکسانه، ولی ما دیدیم که توی تاریکی ها دوربین سونی داشت بهتر عمل میکرد، اما توی روشنایی میبینید این سطح کاملا یک دست سفید شده، در حالی که توی کنون میبینید یه بافتی از این کناره در میتونید کاملا مشاهده کنید. یعنی با اینکه همه وضعیت‌ها یکسان و یکیه، توی تاریکی ها سونی داره بهتر عمل میکنه و توی روشنایی ها دوربین کنون. به این معنی که داینامیک رنج دوربین کنون توی اوور اکسپوزی ها و نورهای زیاد بالاتره و دوربین سونی توی شادوها و نورهای کمتر. حالا الان خیلی بحث در واقع دوربینا رو هم نکنیم، ولی همیشه میشه این تفاوت رو توی دوتاشون دید. ما الان پس داریم با یه منبع این کار رو میکنیم. یکی از وظایف نور اصلی و اساساً یکی از ویژگی های نور اینه که ایجاد سایه روشن میکنه برای ما. تصویری که دارای سایه روشنه تصویر جذابتریه تا تصویری که سایه روشن نداره و همه جاش روشنه و اصطلاحاً تصویر تختیه. این قرار دادن سوژه در این وضعیت که الان داریم میبینیم که بخشش روشن باشه و نور بخوره و بخشش تاریک، در حقیقت تصویر جذابتری به ما میده. من خودم این تصویر رو از تصویری که کاملا دوربین، من الان روی دستی که از این دوربین ها رو میبرم که شما ببینید منظورم چی هست. شما اون تصویر رو با این مقایسه کنید، اون تصویری که الان داریم میبینین رو با این تصویر مقایسه کنید. کدوم یکی از شما جذابتر واقعا بگین؟ نسبت در واقع تصویری که داریم از صورت میبینیم و قضاوت کنین ها. در واقع نتیجهش این میشه، نتیجه نوری که از سمت دوربین نمیتابه اینه که سایه روشن ایجاد میکنه، کنتراست ایجاد میکنه. ما احساس برجستگی توی صورت میکنیم، احساس میکنیم که بعد داره صورت. شما وقتی نور رو از سمت دوربین میتابونین یا دوربینتون میبرین سمت منبع نور که من همین کارو کردم، در واقع دارین تصویر رو تخت میکنید، دارید بعد رو ازش میگیریم. ما در واقع در سینما با یک تصویر دو بعدی مواجهیم که باید به وسیله نور بتونیم تبدیلش بکنیم به توهم سه بعدی که کنتراست اساساً این کار رو برای ما انجام میده. سایه روشن برای ما این وظیفه رو انجام میده و تصویر رو از یک در واقع سطح دو بعدی تبدیل میکنه به یه سری آبجکت های سه بعدی. به خاطر همین این تصویر که از ساید سوژه تابیده در واقع تصویر جذابتر و حالا میگم ذاتاً جذابتر. ممکنه شما اصلا نخواین این جذابیتش، ممکنه شما بخواین اساساً این کنتراست رو نداشته باشید، ولی اگر محدودیتی نداریم، ایده‌ای نداریم، اساساً این تصویر جذابتری هستش. ما الان داریم راجع به یه منبع صحبت می‌کنیم.